همه چیز از یک صبح زمستانی در مترو لندن آغاز شد. صبحی که شبیه بیشتر روزهای لندن ابری و گرفته بود. صبحی که و آب و هوای ذهن من هم تا حدی ابری و گرفته بود. چند روز بود که موضوع پایان نامه من تحت عنوان بررسی نقش دیزاین در موفقیت بنگاه‌های کوچک و متوسط به تصویب رسیده بود و استاد راهنمای من بریژیت از من خواسته بود که چند تا از کتاب‌های مرجع بیزنس رو برای درک بهتر موضوع کارآفرینی و دنیای استارتاپ‌ها مطالعه بکنم. این کتاب‌ها رو تهیه کرده بودم. این کتاب‌ها به کتابخانه شخصی من منتقل شده بود، ولی لای هیچ کدوم از اینا رو باز نکرده بودم، چرا که به نظرم کاری ثقیل و خارج از هیجان محسوب می‌شد. خب در آن روز خاص در خط متروپولیتن لندن، وقتی که داشتم از غرب لندن به سمت مرکز شهر میرفتم، در اون ساعت خاص کوپه قطار تقریباً شلوغ بود، ولی اون شلوغی ساعت اولیه روز رو نداشت و تقریباً بیشتر مسافرین در حال مطالعه کتاب، مجله، روزنامه یا گوش دادن موسیقی در هدفوناشون بودن. به همین خاطر برخلاف تجربه ما در مترو تهران، نشستن و زل زدن و بیکار نشستن در مترو خارج از عرف محسوب می شد و به همین خاطر من اتوماتیک از کیفم کتاب نسخه جیبی کتاب نوآوری و کارآفرینی آقای دراکر رو در آوردم و بدون علاقه شروع به ورق زدن کردم. یادم نیست برای چی در اون روز داشتم به مرکز شهر لندن میرفتم، ولی اون چیزی که خیلی برای من مهمه این که اون روز برای من یک روز مهم در آینده حرفه‌ای من شد. چه اتفاقی افتاد؟ وقتی که داشتم ورق میزدم کتابو، کم کم احساس کردم که متن کتاب برای من خیلی روان و ساده است و همین که هی داشتم جلوتر میرفتم احساس میکردم که موضوع کتاب برام خیلی آشناست. به نوعی یک دژاوو در واقع در مقابلم قرار گرفته بود، یک اتفاقی که از پیش گویا آشنا بودم با محتوای کتاب. فکر میکنم که هنوز در نزدیکی‌های ایستگاه ویمبلدون لندن بودیم، چون هنوز قطار وارد تونل زیرزمینی نشده بود که یک دفعه یک اتفاق خاص برام افتاد. یه دفعه احساس کردم که در یک آن واحد تمام ابرهای ذهنم از هم پاشیده شد، خورشید شروع به درخشش کرد و من احساس نیاز کردم که در وسط کوپه بایستم و شبیه ارشمیدس، البته نه لخت شبیه ایشون، داد بزنم یوریکا یوریکا. چه اتفاقی افتاده بود؟ همه مشخصاتی که آقای دراکر در کتابش در مورد کارآفرینا توضیح میداد خیلی شبیه اون حرفه‌ای بود که من 15 سال خودم رو متعلق به اون حرفه میدونستم، دیزاین. البته آقای دراکر هیچ وقت در مورد کلمه دیزاین اصلا استفاده نکرده بود، در مورد کلمه دیزاین صحبت نکرده بود، ولی اگه به جای واژه انترپرنور یا کارآفرین در کتاب او واژه دیزاین رو جایگزین می‌کردیم، تعریف آنچنان هم تغییر نمی‌کرد. بله، در ذهن خودم در وسط کوپه ایستادم و داد زدم یوریکا یوریکا، یافتم. من همزاد حرفه‌ای خودم کارآفرینی رو یافته بودم. آنچه که در اون روز زمستانی ابری در داخل مترو لندن من پیدا کردم در واقع پیوند و ارتباطی بود که بین دیزاین و کارآفرینی وجود داشت. دو حرفه‌ای که همپوشانیشون خیلی بیشتر از تفاوت‌هاشونه. آن خصوصیات و مشخصاتی که آقای دراکر در مورد فرد کارآفرین توضیح میداد دقیقاً شبیه مشخصاتی که بود که ما یاد گرفته بودیم که دیزاینر باید داشته باشد. مشخصاتی که نمونه هاشو شما اینجا دارین میبینیم. اتفاقی که در این لحظه برای من افتاده بود این بود که من فهمیده بودم این همپوشانی رو، ولی چرا در مورد دیزاین دارم صحبت میکنم؟ منظورم از دیزاین در این مورد خاص چیه؟
بله میدونم که اکثر شما وقتی که کلمه دیزاین رو میشنوین یا فرد دیزاینر رو تصور میکنین، در ذهن شما فردی هنرمند معمولاً با ظاهر متفاوت از اجتماع اطرافش، پیرامونش در ذهن شما تداعی میشه. کسی که کارش معمولاً زیباسازی و خوش‌سیما کردن اشیا، محیط‌ها، ارتباطات، خدماتی که ما داریم استفاده میکنیم. بله هیچ کس نمیتونه نقش زیباشناسانه دیزاین رو نفی بکنه. جنبه زیباشناسی دیزاین قابل نفی نیست، ولی اون چیزی که مهمه اینه که در دنیای امروز ما دیزاین تعریفی فراتر از زیباسازی و تعریفی فراتر از ارزش ساختن یا ارزش آفریدن بصری داره. و تعریفی که امروزه خیلی در مورد دیزاین در موردش صحبت میشه، تعریفیه که دیزاین رو به عنوان راه حل یابی خلاق معرفی میکنه، یافتن راه حل های نو برای صورت مسئله های پیچیده، یا آنچه که آقای هربرت سایمون خیلی قشنگ توضیح داده، هر آن کس که برای تغییر وضعیت های موجود به وضعیت های قابل رجحان اقدام عملی انجام میدهد در واقع دیزاینر است به زعم ایشون. آنچه که من یافتم در واقع پیوندی بود که بین دیزاین و کارآفرینی وجود داشت. البته این پیوند و ارتباط بین دیزاین و کارآفرینی از نقطه صفر به احتمال زیاد وجود داشته، ولی دلیل این که این دو رشته از هم اینقدر فاصله گرفتن این بوده که دیزاین و کارآفرینی در دامن دو تا مادر مختلف رشد و نمو کردن. برای مثال کارآفرینی در این دانشگاه، در دانشکده مدیریت، و دیزاین در دانشگاه هنرهای زیبای همین دانشگاه، و فاصله نه تنها فاصله فیزیکی بلکه فاصله فکری هم اتفاق افتاده. و به نظر می رسید که قرعه به نام من افتاده بود که بیام این همپوشانی رو شناسایی بکنم. این قرعه به نام من افتاده بود و به همین خاطر موضوع پایان نامه من منحرف شد به سمت اینکه شناسایی بکنم همپوشانی و این همزادهای غیر همسان رو شناسایی بکنم و نمونه هاش رو پیدا بکنم. البته چیزی که خیلی مهمه باید تاکید بکنم اینه که در تاریخ به خصوص دیزاین در 100 سال اخیر نمونه های دیزاینرهایی که این همزاد غیر همسانشون رو پیدا کردن یافتن کم نیست، خیلی هم زیاده. ولی تقریبا تا اون روزی که من در واگن مترو لندن نشسته بودم کسی در این مورد کمتر صحبت کرده بود یا تحقیق علمی و کاربردی انجام داده بود. برای مثال آقای جیمز دایسون، دیزاینری که یک دیزاینر انگلیسی که در دهه 80 ایده‌ای به عنوان سایکلونیک سپریشن یا جداسازی گردبادی برای جاروبرقی‌ها اختراع کرده بود، وقتی که این ایده خودشو به تمام تولید کننده های جاروبرقی های پاکتی آن زمان ارائه داد، همه دست رد به سینه‌اش زدن و گفتن غیر ممکنه. خودش این جاروبرقی ها رو تولید کرد و در یک دهه آینده تمام تولید کننده های بزرگ جاروبرقی مجبور شدن که به سمت فناوری سایکلونیک برن. و در واقع آنچه که اینجا اتفاق افتاد اون تخریب کنندگی خلاقه، این صفت تخریب کنندگی خلاقه که وجه مشترک بین دیزاین و کارآفرینیه. این صفت اولین بار توسط آقای شومپیتر اقتصاددان مشهور اتریشی استفاده شده و به عنوان صفت اصلی کارآفرینا محسوب میشد. خب پایان نامه من مورد استقبال زیاد مخاطبان قرار گرفت و پای منو به نوعی به سمت یک دنیای جدیدی کشید و به خصوص پای منو به اولین کنفرانس بین المللی تفکر دیزاین در پاریس که توسط انجمن مدیریت دیزاین داشت برگزار میشد کشاند. من مجبور بودم برای پایان نامم در واقع برای مقالم بر اساس پایان نامه در واقع یک مفهوم کاربردی و جدیدی رو ارائه بدم. حال که دیگه مجبور نبودم در دنیای محدودیت‌های دنیای آکادمیک محدود بشم، فکر کردم که شاید بیام دیزاینرهایی که کارآفرین هم میشن یا همزادشون رو پیدا بیکنن با یک نام جدیدی بنامم. خیلی ساده، کلمه دیزاین
و دیزاینر و انترپرنور رو کنار هم گذاشتم. از ترکیب اینا واژه دیزاینپرنور اختراع یا ابداع شد که در اون زمان هیچ کس استفاده نکرده بود. خیلی تعجب کردم که استاد راهنمام ازش خیلی استقبال کرد و در آخرین لحظه هایی که باید مقاله رو میفرستادیم برای کنفرانس، ایشون در واقع این موضوع رو پسندید، فرستادیم و واژه دیزاینپرنور وارد مقاله شد. به این ترتیب در اواخر در آوریل 2008 من وارد سوار یک قطار زیرزمینی دیگه شدم، این بار از لندن به پاریس، برای اینکه برم و موضوع اشتراک کارآفرینی و دیزاین و دیزاینپرنورشیپ رو به مخاطبان علمی و حرفه‌ای هم ارائه بدم. اواخر سال 2008 من برگشتم ایران و اولین فرصت برای اینکه موضوع کارآفرینی رو روی خودم تمرین کرده باشم برام در واقع مهیا شد. با یک جوان از طریق یکی از دوستان، با یک جوان خوشفکر و خوش‌ذوق و کارآفرینی آشنا شدم و آشنایی ما سرآغاز شکل‌گیری یک بیزنس آنلاین شد. بیزنس آنلاینی که امروزه به نام bama.ir تقریباً برای گستره وسیع از مخاطبان ایرانی شناخته شده است که یکی از مراجع معتبر و بروز بازار خرید و فروش خودرو در ایرانه. ما از روز اولی که این کار رو شروع کردیم تصمیم گرفتیم که با یک استراتژی مدون، با یک استراتژی که در درونش در هر جزش دیزاین حضور داشته باشه جلو بریم. به همین خاطر 1 سال طول کشید تا وبسایت آماده شد و وقتی که وبسایت آماده شد و بهمن تقریباً 1388 بود، نسخه اولی که ارائه شد خیلی از در واقع فعالان این عرصه اعتقاد داشتن که این وبسایت کار نخواهد کرد، موفق نخواهد شد. چرا؟ چون برخلاف ظاهر وبسایت های دیگه در واقع بیزنس های آنلاین ایرانی که معمولا به خاطر وابستگیشون به تبلیغات، آگهی های تبلیغاتی، ظاهری شلوغ، ظاهری پرحرف و پرهیاهو داشتن، پرزرق و برق داشتن، وبسایت ما از مینیمالیسم بصری و کلامی استفاده کرده بود. چرا؟ چون معتقد بودیم استراتژیمون این بود که وبسایت باید به عنوان یک بستر برای رسیدن فروشندگان و خریداران به یکدیگر عمل بکنن، نباید احساس در واقع حضور ملموسی در تعامل بین فروشنده و خریدار به عمل بیاد. بدین ترتیب وبسایت و در واقع بیزنس آنلاین باما با وجود انتقادایی که وجود داشت در مقطع زمانی خیلی کوتاهی و با وجود فراز و نشیب‌های متعددی که در اون زمان در بازار خودرو ایران اتفاق افتاد، آنچنان رشد کرد که الان یکی از چند بیزنس آنلاین موفق کشور خوشبختانه و دیروز که نگاه می‌کردم 43مین در رتبه بندی الکسا بود و امروز 42مینه. خب چه اتفاقی افتاد؟ فکر می‌کنم بر هیچ کدوممون پوشیده نیست که ما در دنیای دیجیتالی زندگی می‌کنیم که انقلاب دیجیتالی باعث شده که دیواره‌ها یا درهای ورود افراد به دنیای کارآفرینی خیلی راحت‌تر باز بشن، دیوارها کوتاه‌تر باشن. به همین خاطره که در تمام دنیا از جمله ایران در هر گوشه‌ای از این کشور در حال حاضر داره ورکشاپ هایی، ویکند هایی برگزار میشه با موضوع استارتاپ برای اینکه جوانان متخصص رو آشنا بکنن با موضوع کارآفرینی، چرا که یک فرصت نابی وجود داره. این فرصت ناب در تمام دنیا اتفاق افتاده و جالبش اینه که از این فرصت برای دیزاینرها فرصت خوبی پیش اومده که با جنبه پنهان تخصص خودشون یعنی کارآفرینی آشنایی پیدا بکنن و نتیجه اینها بیزنس های بین المللی خیلی موفقی بودن که من چند تاشو فقط شاید لازم باشه نام ببرم، مثل سلاید شیر، مثل پینترست. همه اینا کار دیزاینر هاست، دیزاینرهایی که جنبه کارآفرینی خودشونو پیدا کردن. و جالب اینه که بدونین که الان در حال حاضر واژه‌ای که من سال 2008 آوریل اولین بار مطرح کردم، وقتی که در گوگل سرچ بکنین حداقل 6000 جواب پاسخ گوگل پیدا میکنین. پس نشون میده که یک اتفاقی در حال افتادنه.
تجربه با ما به من ثابت کرد که در ایران نیز در واقع کارآفرینی دیزاین یا دیزاین پرنورشیپ امکان پذیره و در نتیجه تلاشی که میشه کرد اینه که میشه به دیزاینرها رو با کارآفرینی آشنا کرد. من این کار رو خودم در دانشگاه، در همین دانشگاه، البته در دانشکده هنرهای زیبا، برای دانشجویان کارشناسی و کارشناسی ارشد انجام دادم و نتیجهش بیش از حد انتظار بود. در حال حاضر چند نفر از این دانشجویان که همکاران جوان من هستند خودشون به دیزاین پرنورهای موفقی تبدیل شدن. هیچ شکی نیست که ما در دنیای زندگی میکنیم که دنیای پیش روی ما احتیاج به شجاعت، احتیاج به ریسک پذیری داره. به همین خاطر موضوع کارآفرینی خیلی مطرحه و دور از انتظار نیست که در آینده نزدیکی یا در همین دانشکده یا در دانشکده هنرهای زیبا رشته شبیه دیزاین با گرایش کارآفرینی ایجاد بشه. من بهتون قول میدم که به زودی این اتفاق میفته، ولی برای اینکه این اتفاق بیفته که هممون ازش بهره مند بشیم، لازمه که این دو رشته‌ای که از هم فاصله دارن با هم یک پیوند مبارکتری پیدا بکنن، باید با هم آشنا بشن، از دامنهای مادرانشون که شکل گرفتن بیرون بیان، به هم برسن. یعنی به عبارت دیگه ما احتیاج داریم که یک مچ میکینگ یا یک واسطه گری انجام بدین. در نتیجه از اینجا از فرصت مغتنم میشمارم و از شما دعوت میکنم که هر کدومتون تلاش بکنین برای این پیوند و به عبارت دیگه برای این پیوند در واقع پا پیش بذارین. مطمئنم که هممون نتیجهشو میگیریم. ممنون، متشکرم.